سلام، من مصطفام. از هومن عزیز میخوام در کنار تجربه های ترسناک بچه ها تجربه منم بذاره. بریم سر بحث اصلیمون. من الان 43 سالمه، ولی میخوام از اول بگم. من از وقتی یادم میاد به اصطلاح امروزی ها چشم سومم باز بوده، ولی اون موقع اصلا نمیدونستم اسمش چیه. مثلا 3-4 سالم بود که یادم چند باری موجوداتی توی خونه باعث اذیت و آزارم می شدن. اینطوری که داشتم واسه خودم توی خونه راه می رفتم که به یه سمتی پرت می شدم، انگار یکی محکم هلم داده باشه. هر بار که می دیدمشون با جیغ و گریه می رفتم برای پدر و مادرم تعریف می کردم چی دیدم، ولی اونا یا به هم می خندیدن یا حرفمو خیلی جدی نمی گرفتن. واسه یه بچه توی اون سن دیدن چنین صحنه‌هایی و جرأت نداشتن برای گفتنش واقعاً سخت بود. یادم نمیره یه بار با بابام حموم رفته بودم و داشتم سرمو میشستم. همون موقع که داشتم سرمو شامپو میزدم چشمامو نیمه باز کردم و دیدم یه زن با لباس سرتاسر آبی بالای سرم وایساده و داره به موهام دست میکشه. انگار داشت نوازشم میکرد. ولی من از ترس چنان جیغی زدم و دست پاچه شدم که عقب رفتم و سرم خورد به شیر آب. علاوه بر شکستن سرم، یک کتک مفصلم از پدرم خوردم، به این بهونه که چرا از خودت دیوونه بازی در میاری. از این موارد و دیدنی های این مدلی خیلی زیاد بود، ولی واسه شما مختصر و مفید گفتم که فقط بدونید چه جور بچه‌ای بودم و چشمم به یه سری از حقایق باز بود. خانواده من اصلا این حرفا رو قبول نداشتن، تا اینکه یه روز خونه عمم دعوت بودیم و من یهو بدون هیچ دلیلی گفتم الان همه با هم دعواشون میشه. همه پیش خودشون گفتن این دوباره شروع کرده به هزیون گفتن. ولی وقتی در خونه به صدا در اومد و برادرای شوهر عمم با چوب و چماق ریختن تو، همه خشکشون زد. قضیه از این قرار بود که از وقتی شوهر عمم فوت کرده بود، اینا برای مال و اموالش نقشه کشیده بودن و میگفتن ما توی اموال شما شریکیم. اون روزم اومده بودن با چوب و چماق عمم رو تهدید کنن تا یه سهمی بگیرن که وقتی دیدن خونه پر از مرده فرار کردن و رفتن. ولی چیزی که بیشتر از همه باعث تعجبشون شده بود پیشگویی من بود، چیزی که واسه خودم خیلی عادی به نظر میرسید. ولی خودم هم جواب درستی نداشتم. فقط خوشحال بودم که فکر میکردم از این به بعد حرفامو باور میکنن، هرچند ته دلم مطمئن نبودم این اتفاق واقعا بیفته. نمیدونم چشم زدن بود یا چشم شدن، ولی از همون شبی که خونه عمم بودیم و همه فهمیدن من چشم سومم بازه، یه سردرد عجیب گرفتم. واسه یه بچه 7 ساله اصلا طبیعی نبود اونجوری سردرد بگیره. شب ساعت 12 شد ولی خواب به چشمم نمی اومد. پا شدم رفتم توی سالن نشستم. مامانم پرسید پس تو چرا نمی خوابی بچه؟ گفتم خوابم نمیبره مامان، سرم خیلی درد میکنه، میشه یه قرص چیزی بهم بدی؟ عصبانی شد و گفت بچه که قرص نمیخوره، بخواب خودش خوب میشه. ولی واقعا دردی که من داشتم خوب شدنی نبود. هرچی چشامو روی هم فشار میدادم خواب نمیومد. همون جوری با حال داغون از درد میپیچیدم که یهو حس کردم یکی پشت سرمه. برگشتم و دیدم همون خانومیه که توی حموم دیده بودمش. ضربان قلبم تند شد، ولی فوری اومد جلوتر و گفت این دستمالو بگیر و بذار روی سرت تا خوابت ببره، نمیخوام ببینم درد میکشی. چند ثانیه بهش خیره شدم. معلوم بود آدمیزاد نیست. پوستش رنگ پریده بود و خیلی هم لاغر. هنوز نگاهم بهش بود که انگار توی هوا دود شد و رفت. عجیب این که با همون دیدنش دیگه نترسیدم. دستمالی که بهم داده بود داغ بود، مثل نونی که تازه از تنور در آورده باشن. دلیلی نمیدیدم بهش اعتماد نکنم. سریع گذاشتمش روی پیشونیم. شاید 10 ثانیه هم نشد که بعد از گذاشتن دستمال خوابم برد. اونم چه خوابی، یه خواب عمیق و دلچسب که یادم نمیاد قبلش تجربه کرده باشم. صبح که بیدار شدم حالم عالی بود. انگار اون خواب تا مدت‌ها شارژم کرده بود.
با ذوق رفتم سراغ مامانم تا براش تعریف کنم یه خانم ترسناک ولی مهربون اومده بود سراغم و با یه دستمال داغ سردردم رو خوب کرده. انتظار داشتم بعد از اتفاق خونه عمم لااقل این بار حرفم رو باور کنه. مشغول دوچرخه سواری بودم که یهو یه دختر بچه جلوی دوچرخم سبز شد. از ترس اینکه نکنه دوچرخه بخوره بهش فرمون رو کج کردم و تعادلم به هم خورد. همین به هم خوردن تعادل باعث شد زمین بخورم. بعد جورم خوردم. سوزش سر زانوهام که اومد بالا، تازه به خودم اومدم و دیدم سر هر دو زانوم پاره شده. از شدت درد ضعف کرده بودم، جوری که نفسم به سختی بالا می اومد. همون دختر که جلوم سبز شده بود اومد جلو و کنارم نشست. با وحشت گفتم تو دیگه بچه کی هستی؟ از کجا اومدی؟ گفت بچه های همین اطرافم. میشی دوستم؟ اگه قول بدی با هم بازی کنیم و اذیتم نکنی سر زانوهاتو خوب میکنم که مامان دعوات نکنه. اصلاً به حرفش اعتنایی نکردم و گفتم تا مامانم ندیدت پاشو برو خونتون. اصلاً مامان خودت نگرانت نمیشه؟ خواستم از جام بلند شم که یهو هر دو دستشو گذاشت روی زانوهام. داغی دستش زانوهامو سوزوند. چند ثانیه بیشتر طول نکشید. بعد دستشو برداشت. توی دلم گفتم این دیوونه چی میخواد؟ چرا اینطوری میکنه؟ اما وقتی دستشو کامل برداشت دیدم سر زانوهام عین روز اول شده. نه زخم، نه حتی یه خراش کوچیک. از تعجب داشتم شاخ در می آوردم. با تته پته گفتم چجوری این کارو کردی؟ جوابی نداد. همون لحظه با خودم گفتم من که این همه جن و پری میبینم لابد اینم یکی از اوناست. سرمو بلند کردم دیدم نیست. انگار آب شده باشه رفته باشه تو زمین. همونجا فهمیدم با یه بچه آدمیزاد طرف نبودم. همه چیز برام بوی بدی گرفت. مو به تنم سیخ شد. از ترس اینکه دوباره یکی بیاد سراغم پا شدم رفتم داخل خونه و توی اتاق خودم رو حبس کردم. اون روزها مدام از مامان و بابام میشنیدم که میگفتن این بچه داره مریض میشه، باید یه کاری براش بکنیم. مادرم هم طبق معمول پیشنهاد دعانویس میداد. یه دعانویس میشناخت که از وقتی یادم میاد واسه هر مشکلی کلی پول بهش میداد. آخرش هم یا مشکل حل نمیشد یا خیلی خیلی دیر. انقدر کلافه بودم که همون موقع از اتاق زدم بیرون و برای مامانم تعریف کردم توی حیاط چه اتفاقی واسم افتاده. بعدشم به زانوام اشاره کردم و شلوارمو کشیدم بالا که ببینه. زانوام کاملا سالم بودن، حتی یه خط روشون نبود. همین که دید هیچ خبری از زخم و پارگی نیست زد زیر گریه. فقط گریه میکرد، اصلا جوابمو نمیداد. یهو گوشی رو برداشت و شروع کرد شماره گرفتن. فهمیدم به خالم زنگ زده. با گریه گفت ربا تو رو خدا بگو چی کار کنم. دیشب یه زن جن اومد گفت پسرت باید داماد ما بشه، اگه نذاری با دختر من ازدواج کنه جونشو میگیرم. من گیجتر از اون بودم که بفهمم چی داره میشه. با خودم گفتم من که یه بچه‌ام، چجوری میتونم با یه بچه جن ازدواج کنم؟ همین که کلمه بچه جن از ذهنم گذشت ناخودآگاه یاد همون دختری افتادم که توی حیاط دیده بودم. همونجا شستم خبردار شد که قضیه چیه. صدای خالمو از گوشی میشنیدم ولی درست نمیفهمیدم چی میگه. فقط دیدم کم کم گریه های مامانم آرومتر شد. معلوم بود خالم یه راهکاری داده. چند دقیقه بعد مامان تلفنو قطع کرد و فقط خیره شد به من. خیره با چشمایی پر از اشک. هر چی صداش میکردم و میگفتم مامان آروم باش، انگار نه انگار کاملا رفته بود تو فکر خودش. بهم گفت برو از آقا مظفر 5 سیخ کباب بگیر، خالت داره نهار میاد اینجا. ولی بلافاصله حرفشو عوض کرد و گفت نه خودم باهات میام. انگار دیگه میترسید منو تنها بذاره. لباس پوشیدیم و زدیم بیرون. توی کوچه دستم اونقدر محکم گرفته بود که وقتی نگاه کردم دیدم خون به دستم نمیرسه و داره کبود میشه. هی میگفتم مامان آرومتر، دستمو داری له میکنی. ولی گوشش بدهکار نبود. کاملا تو حال خودش بود.
مدام چشم میچرخوند و دور و اطرافو میپایید تا غذا آماده بشه. انقدر با بدبینی اطرافو نگاه میکرد که از خجالت مردم سرمو انداخته بودم پایین. خیلی سریع برگشتیم خونه، فقط برای اینکه خاله پشت در نمونه. خالم درست نقطه مقابل مامانم بود، آروم، خونسرد و با برنامه. مامان من اما پرسجوش و هول، جوری که همه فامیل به این اخلاقش عادت داشتن. بعد از نهار خالم رو کرد به مامانم و گفت من همیشه از آب قرآن معجزه دیدم. هر وقت تو خونمون احساس نحسی و سنگینی میکنیم، آب قرآن درست میکنیم و روی سردر خونه و 4 گوشش میریزیم. مامانم گفت خدا خیرت بده، واسه ما هم درست کن. بچه سالهاست داره توسط این از خدا بی خبرها اذیت میشه. خالم یه قرآن کوچیک آورد، انداختش توی یه تشت پر از آب. بعد با قیف آب رو ریخت توی چند تا دبه و بطری خالی. یه دبه دست خودش گرفت و یکی هم داد به مامانم و گفت اینو ببر بریز. هر کی به ذهنت میرسه همه ی گوشه ها رو باید آب بپاشیم. اول از همه یکم بریز روی سر مصطفی. مامانم دست کرد توی دبه، یه مشت آب برداشت و ریخت روی سرم. ولی چشمتون روز بد نبینه، همون لحظه که آب به سرم خورد انگار یه مشت فلفل توی چشمام ریخته باشن. دردش وحشتناک بود. جیغ کشیدم. مامانم از ترس دبه از دستش افتاد. هر دوتاشون دویدن اومدن بالای سرم، هی اسممو صدا میکردن. من چشمامو محکم بسته بودم، فقط داد میزدم و کمک میخواستم. مامانم گریه میکرد. خالم دلداریش میداد و میگفت چیزی نیست. هی میگفت چشماتو باز کن، ولی نمیتونستم. یا شاید باز میکردم و چیزی نمیدیدم. وقتی گفتم نمیتونم ببینم، مامانم از اون ور افتاد به جیغ و زجه. خاله بیچاره تو اون وضعیت باید همه چیزو مدیریت میکرد. کار سختی هم بود. گفت برو سری چادر بردار ببریمش درمانگاه. منو کشون بردن درمانگاه. تو دلم فقط خدا رو صدا میزدم و میگفتم خدایا من نمیخوام کور بشم. من هنوز بچه‌ام. امیدوار بودم تا برسیم نور به چشمام برگرده، ولی نشد. درمانگاه فقط 2 تا دکتر عمومی داشت. با جیغ و دادای مامانم هر دوتاشون اومدن بالای سرم. معاینم کردن. از استرس و ترس داشتم سکته می کردم. گفتن اصلا امکان نداره یه بچه بدون دلیل اینطوری نابینا بشه، مگر اینکه ضربه‌ای به سرش خورده باشه. مامان و خالم گفتن هیچ ضربه‌ای نخورده و تمام مدت جلوی چشماشون بوده. آخرش گفتن شاید نور به چشمش زده، باید چشمشو ببنده خوب میشه. بعد از آب قرآن اینطوری شده. ولی خالم میگفت اینا اصلا جن و جادو و این چیزا رو قبول ندارن. برگشتیم خونه. مامانم توی سالن یه تشک پهن کرد و منو خوابون جلوی چشم خودش. بعد شروع کردن بساط آب قرآن رو جمع کردن که جایی نریزه. خالمم میگفت اونجایی که دبه چپ شد حواستون باشه پا نذارینا، گناه داره. خلاصه یه وضعی شده بود بیا و ببین. من فقط صدای گریه های مامانم رو میشنیدم که از خدا کمک میخواست و خالم که آرومش میکرد. با اون حالی که داشتم آرزو میکردم لااقل بخوابم تا چند ساعت چیزی نفهمم، ولی درد چشام نمیذاشت. دلم میخواست همون خانم مهربونی که قبلا دستمال داغ آورده بود دوباره بیاد و این بار بذاره روی چشام. بدتر از بدشانسی بابام زود اومد خونه. از اولش هم روی من حساس بود و همیشه مامانمو دعوا میکرد که خوب مراقبم نیست. تا منو دید که توی جا خوابیدم شروع کرد به داد و بیداد. خونه پر از تنش شد. من با چشمای بسته از خالم خجالت میکشیدم که داشت این صحنه ها رو میدید. خاله زیاد نموند، خداحافظی کرد و رفت. موندیم من و مامان و بابا. اون شب فضای خونه انقدر سنگین بود که نفس کشیدن سخت میشد. با چشمای بسته حال خیلی بدی داشتم. مدام از خدا میخواستم بیناییمو برگردونه، فقط بتونم اطرافمو ببینم. نمیدونم ساعت چند بود که مامانم آروم اومد کنارم و تو گوشم گفت دهنتو باز کن، غذا برات آوردم. خیلی گرسنه بودم. دهنمو باز کردم. یه قاشق گذاشت تو دهنم. مزه‌ش افتضاح بود. دقیقاً مثل اینکه یه قاشق لجن ریخته باشن تو دهنت. اغراق نمی‌کنم. نتونستم تحملش کنم. ناخودآگاه همه چی رو بالا آوردم و گفتم مامان این دیگه چی بود؟ حالم داره به هم میخوره. اینو کی درست کرده؟
هنوز منتظر جواب بودم که یه ضربه خیلی محکم به سرم خورد، اونقدر شدید که دوباره از درد جیغ کشیدم. حس کردم مغزم جابجا شد. بعدش دیگه صداها دور شد، فقط شنیدم مامانم از دور داد میزنه یا ابوالفضل و میدوه سمتم. گفت چی شده مادر؟ چرا داد میزنی؟ وقتی رسید بالای سرم تنم از ترس لرزید. گفتم مگه تو نبودی که اومدی گفتی غذا آوردم؟ مگه تو قاشق رو تو دهن من نذاشتی؟ مامانم زد به سر و صورتش. بابا هم اومد بالای سرم غر میزد که این بچه چرا اینطوری شده؟ چند بار گفتم چشم میخوره. شنیدم مامانم دوباره رفت سراغ تلفن، شماره گرفت و با گریه شروع کرد حرف زدن. با اینکه اصلا از اون زن خوشم نمی اومد، ولی ته دلم امیدوار بودم هر کاری از دستش برمیاد بکنه، فقط برای اینکه دوباره بتونم ببینم. خصوصا وقتی دیدم اجنه قصد دارن منو یه کاری کنن و اصلا معلوم نبود اون چه آتیش خالیه که داشتن به خورد من بیچاره میدادن. سر ظهر شنیدم خالم داشت به مامانم میگفت حتما این بچه رو طلسم کردن، وگرنه آب قرآن که ریختی سرش این حال و روز براش پیش نمی اومد. تصویر این که شاید خودم جنی شده باشم تنمو می لرزوند. خانمی که دعانویس بود به مادرم گفت من فردا ساعت 5 بعد از ظهر میتونم بیام خونتون و پسرتو از نزدیک ببینم. تا قبل از اون اگه احساس سنگینی میکنید اسفند و مریم گلی دود کنید که شیاطین دور بشن. مامانم تماس رو قطع کرد. جالب اینجاست که اصلاً درک نمیکرد من تو چه وضعیم و حالم چقدر بده. البته خیلی هم دور از انتظار نبود، چون حتی با همون سن کم میفهمیدم اینجور آدما بیشتر دنبال پر کردن جیب خودشونن. اون شب بابام خیلی عصبی شد و زد بیرون تا یه دکتر چشم پیدا کنه و بیاره. حدود نیم ساعت بعد با یه آقایی برگشت که ظاهراً متخصص نبود و مثل بقیه دکترها عمومی بود. تشخیصش این بود که احتمالاً به خاطر شوک عصبی اینطوری شدم و دلیل دیگه‌ای نداره و خود به خود خوب میشه. حرف دیگه‌ای نزد و رفت. اون شب مادر و پدرم از ترس و استرس کنارم جا انداختن و پیش من خوابیدن. راستش خودمم خیلی بدم نمی اومد. اینطوری یکم آرومتر بودم. قبل از خواب فقط یه آرزو داشتم، اینکه صبح چشمام به نور خورشید باز بشه و همه چی تموم شده باشه. اما متاسفانه نشد. دوباره با چشمای تاریک از خواب بیدار شدم. نزدیک ظهر با سر و صدای خالم و دخترش از خواب پریدم. خودشون میگفتن صبح زود رفتن تره بار، یه گونی هویج خریدن و چند تا بطری آب هویج گرفتن و آوردن شاید به بیناییم کمک کنه. به جای صبحونه آب هویج بهم دادن، با این امید که شاید همون قلوپ اول نور به چشمام برگرده. ولی خیال باطل، خبری نشد که نشد. خاله ها نزدیکای عصر آماده رفتن بودن، اما مامانم نگهشون داشت. گفت قرار دعانویس بیاد، اگه شما هم باشید دل من قرص‌تره. خالم هم از خدا خواسته قبول کرد، تا اینکه زنگ خونه به صدا در اومد و دل من شروع کرد به شور زدن. خانمه به چارچوب در که رسید مستقیم اومد بالای سر من. یکی دوتا سنگ گذاشت روی قفسه سینم و بعد کف دستام. مامانم محکم پا میکوبید. خالم گفت خانوم حرف شما درسته، این بچه از سن خیلی کم نشون داده چیزایی میبینه که بقیه نمیبینن. هممون قبول داشتیم، ولی از وقتی بدنش آب قرآن رو قبول نکرد و به محض ریختن آب بیناییش رو از دست داد، اوضاع بحرانی شد. خانمه گفت این واکنش جنهای کافره، اینا با قرآن و الهیات اینجوری برخورد میکنن. الان انرژی احضار ندارم، ولی یه جلسه تنظیم میکنم تا جن داخل بدنش رو احضار کنیم ببینیم چی میخوان. مامانم گفت من که گفتم پریشب خواب دیدم یه خانومی که خودش رو جن معرفی کرد گفت باید پسر تو و دختر من با هم ازدواج کنن. خانومه گفت خب خدا پدرتو بیامرزه، وقتی اینا رو میدونستی چرا منو الکی کشوندی این سر شهر؟ مامانم با گریه گفت
تو رو خدا خودتون رو بذارین جای من اصلا نمیتونم باور کنم بچم تو این سن داماد بشه. خانومه در حالی که وسایلش رو جمع میکرد گفت باورتون بشه یا نه، خوشتون بیاد یا نیاد، جنا پسرتون رو برای دخترشون نشون کردن. اینا جنای خداشناس نیستن، کافرن و اگه لازم باشه خون آدمیزادم میریزن. باید به خواستشون تن بدین تا بتونین جلوشون رو بگیرین. فقط به سرپیچی فکر نکنین. و رفت. اونقدر ترسیده بودم که دوباره افتادم به لرز. مامانم اومد بغلم کرد و گفت نمیذارم هیچ کس تو رو از ما بگیره پسرم، ولی اول باید با پدرت درباره این ازدواج حرف بزنیم. همون شب خاله ها موندن و قرار شد شوهر خالمم بیاد. همه منتظر اون لحظه لعنتی بودن که مامانم بخواد سر صحبت رو با بابام باز کنه. دلم میخواست زمان متوقف بشه و اون لحظه هیچ وقت نرسه، اما نشد. زنگ حیاط به صدا در اومد. بابام اومد تو و پرسید بالاخره چشمای این بچه چی شد؟ مامانم ننمن کرد و گفت اون زن یه حرفایی زد که منم درست نفهمیدم. میگفت مصطفی جنی شده. خاله که دید مامانم نمیتونه ادامه بده گفت آقا زبی عجیبه، ولی باید بدونی پسرتو جنان نشون کردن. خودش هم اون دختر بچه رو چند بار دیده. انگار همون دختره‌ای که براش لقمه گرفتند و میفرستن سراغش. حالا خانوادگی گفتن باید دامادشون بشه. این بچه مدت هاست از این موضوع میناله، ولی ما نمیدونستیم راست میگه یا نه. و همون جا بود که فهمیدم این قصه هنوز تازه اولشه. حالا اجنه اومده بودن به خواب مامانم و تهدیدش کرده بودن که باید این وصلت سر بگیره. بابام گفت خجالت بکشید، مگه بچه من جنه که داماد اجنه بشه؟ دیگه نشنوم از این حرفا بزنیدا. شناختنتون که دارن سرتون رو میچاپن. از داد و بیدادی که بابام راه انداخت همه ساکت شدن. دیگه هیچ کس جرأت نداشت سند و مدرکی جلوش بذاره. همه ترجیح دادن سکوت کنن و عملاً حرفشو تایید کنن. با خودم میگفتم اینا دقیقاً دارن از چی حرف میزنن. اون شبم مثل شبای دیگه خواب درست و حسابی نداشتم تا دم صبح. البته اینم بگم مامان من قبل ترها خیلی اهل بیدار شدن برای نماز صبح نبود، ولی از وقتی چشمای من به این حال افتاده بود از هر بهونه‌ای استفاده میکرد که عبادت کنه و پیش خدا سجده بره. اینم به پیشنهاد خالم بود. نذر کرده بود اگه بینایی من برگرده نمازاشو کامل بخونه و کم کم بهش عادت کنه. من توی دلم قصه میخوردم و به بخت بدم لعنت میفرستادم که یهو حس کردم یه حضوری خیلی نزدیکمه. 2 دست اومد روی چشمام. اولش با خودم گفتم حتما مامانه، اومده دعا کنه یا ببینه چشمم میبینه یا نه. ولی با یه ذره دقت فهمیدم اندازه اون دستا نصف دستای مامانمه. دقیقاً به اندازه دستای یه بچه ریزنقش. تازه از دستای مامانم هم نرمتر و لطیفتر بود. چند ثانیه بعد صدای مامانم از چند متر اون طرفتر بلند شد که گفت الله اکبر. همین که اینو گفت اون 2 دست شروع کردن به فشار دادن چشمام. تا جایی که میتونستم تحمل کردم، ولی آخرش مجبور شدم داد بزنم. دیگه برام مهم نبود بابام از خواب بیدار بشه و دعوا راه بندازه. اون دستای بیرحم انقدر چشمامو فشار داد که چیزی نمونده بود چشمم بترکه. مامانم که رسید بالا سرم من ناخودآگاه چشمامو باز کردم و دیدم. کاملا واضح، درست مثل قبل. مامانم ذوق زده شده بود، هی بغلم میکرد و منو میبوسید. میگفت قربون اون چشمات برم، دورت بگردم. بابامم با سر و صدای ما بیدار شد. اولش با توپ پر اومده بود، انگار میخواست غر بزنه که چرا داد و بیداد رو انداختی، ولی وقتی نزدیک شد و دید چشمام میبینه با همه غرور و خشکی که داشت اشک شوق ریخت. مامانم گفت غمت نباشه مادر، فردا ظهر راه میافتیم تو خیابون، یه دعانویس درست و حسابی پیدا میکنیم، نمیذارم اینجوری بمونی. حرفاش برام دلگرم کننده بود. یه حس خوب عجیبی داشتم، انگار آرامش دوباره داشت برمیگشت به زندگیمون. فکر میکردم دیگه هیچ چیزی نمیتونه خوشحالی ما رو خراب کنه.
دلم نمی اومد با چشمای بینام بخوابم. هی به خودم میگفتم بیدار بمون، ببین، نکنه دوباره اتفاقی بیفته و بینایی تو از دست بدی. اما خواب غلبه کرد و بالاخره خوابم برد. فردای اون روز تا حدود ساعت 2 ظهر خواب بودم. عجیبتر این که مامانم اصلا سعی نکرد بیدارم کنه. به خاطر اتفاق صبح گذاشته بود یه دل سیر بخوابم. کسی هم به خونمون نیومده بود. معمولا این ساعتها یا خاله می اومد یا یکی از همسایه ها سر می زد، ولی اون روز هیچ کس نیومده بود. وقتی بیدار شدم یه صبحونه سرسری بهم داد و گفت آماده شو، باید بریم یه جا. منم گیج و منگ آماده شدم و با هم رفتیم خونه یکی از اقوام. مامانم میگفت دختر خاله ناتنیشه. رفت و آمد چندانی باهاشون نداشتیم و انگار تازه از طریق این ماجرا پیداشون کرده بود. مدت زیادی منتظر موندیم تا شوهرش بیاد. معلوم بود اصل کاری اونه. میگفتن شوهر این خانوم آقا صابر آدم خیلی خوبیه. خوبیش توی فامیل زبون زده است. میگفتن چشم سومش بازه و توی علوم غریبه سرشته داره، ولی از اون آدمای درست و حسابیه که کار خلاف نمیکنه و تعریف میکردن هر کی توی فامیل گره کور به زندگیش خورده این آقا کمکش کرده و در عوض فقط گفته برای شادی روح مادرش یه صلوات بفرستن. اونا یه پسر بچه بازیگوشم داشتن. معلوم بود از من بزرگتره. چند باری رو به من گفت بیا با هم بازی کنیم، ولی مامانش فوری زد پشت دستش که بره. حقم داشت. خب میترسید درد و مرضی که من داشتم مصری باشه و بچهش جن زده بشه. بعد از نهار آقا صابر از راه رسید. خیال میکردم باید با یه درویش ژولیده و به هم ریخته روبرو بشم، ولی ظاهرش به هر چیزی میخورد جز دعانویس و درویش. بیشتر شبیه کارمند بانک بود. لباساش تمیز و مرتب، اتو کشیده. بوی عطرش حتی زودتر از خودش وارد خونه شد و همون لحظه حس کردم انرژی مثبتی داره. همونجا فهمیدم با یه آدم حسابی طرفم. بعد از سلام علیک با هم رفتیم توی اتاق. نگران بودم این جلسه قراره چطوری شروع بشه و این آقا چطور میخواد از من حرف بکشه. بازگویی این چیزا خیلی برام سخت بود، ولی برخلاف تصورم همه چیز خیلی خوب پیش رفت. اولش شروع کرد از بچگی خودش گفتن، اینکه چی میدیده و اجنه رو به چه شکلی میدیده. همین باعث شد حسابی باهاش همزاد پنداری کنم و بهش اعتماد کنم. بعضی جاها حرفایی میزد که من فکر میکردم فقط مال تجربه های خودمه. شاید به خاطر وجه مشترکمون بود. برخلاف اون دعانویسی که مامانم همیشه میرفت پیشش و به شدت بی‌حوصله بود، آقا صابر صبر و انرژی عجیبی داشت. همین باعث شد هر چی دیده بودم و میدونستم بی کم و کاست براش تعریف کنم. میدونستم اگه اینو به مامانم بگم دعوام میکنه و میگه این حرفا چیه میزنی. برای همین با خودم عهد کرده بودم به هیچ کس نگم. بعد از یه گفتگوی طولانی ازم خواست با آرامش بشینه و همکاری کنه تا اون جن مادر و دختر رو احضار کنه و مجابشون کنه دیگه به من آسیبی نزنن. منم که دیگه آب از سرم گذشته بود فقط سر تکون دادم و قبول کردم. دست و پام میلرزید، ولی اونقدر سختی کشیده بودم که دیگه نمیتونستم دست روی دست بذارم. ترس احضار رو به جون خریدم. مقدمات رو فراهم کرد و روند کار انقدر سریع بود که توی کمتر از چند دقیقه اون جن و دخترش نزدیک ما ظاهر شدن. از ترس حضور ناگهانیشون سریع از جا پریدم و رفتم پشت آقا صابر قایم شدم. فکر میکردم اینجوری دیگه نمیتونن بهم آسیب بزنن. بیشتر از همه میترسیدم دختر دوباره بیاد سمت چشمام. هر دوشون عصبانی بودن، نگاهشون خیره و سنگین. به من زل زده بودن ولی انگار جرأت نداشتن مستقیم به آقا صابر نگاه کنن. زورشون فقط به من میرسید. نگاهشون انقدر بد بود که با خودم گفتم هر لحظه ممکنه دوباره چند روزی بیناییمو از دست بدم. آقا صابر گفت چی میخواین از این پسر؟ اون زن بدون مقدمه گفت نکاح. بعد با انگشت بلند و کشیدش منو نشون داد و گفت این باید برای ما بشه. گفتگو خیلی طول کشید. شاید باورتون نشه ولی نزدیک 1 ساعت بیوقفه بحث میکردن. خلاصش این بود که آقا صابر میگفت خواسته دیگه‌ای بگو. این بچه است، ما نمیخوایم الان ازدواج کنه. و زن جواب میداد سنش برای نکاح زود نیست. آقا صابر گفت هر چی بخواین، پول، طلا، هر چی، ولی جایگزین بگید. اما زن فقط یه چیز میخواست،
نکاح مصطفی با دخترم. دخترش تمام اون مدت خیره به من نگاه میکرد و من عمدن سعی میکردم به چشمهاش نگاه نکنم. حس میکردم اگه نگاهم به نگاهش گره بخوره یه درد و بلای تازه سراغم میاد. هر لحظه ممکن بود بیاد جلو و دوباره دست بندازه توی چشمام. حس خیلی بدی بهش داشتم. آقا صابر وقت و انرژی زیادی گذاشت، اما آخرش گفت باشه، فقط یکم به ما زمان بدید و به این بچه آسیبی نزنید. همون لحظه هر دوشون محو شدن. حدس زدیم که قبول کردن و به ما فرصت دادن. اون صحنه بیشتر شبیه یه فیلم ترسناک زنده بود تا یه اتفاق واقعی. الحق که زندگیم شبیه یه فیلم ترسناک واقعی بود. آقا صابر هی این دست و اون دست میکرد که حالا بره بیرون و به مامانم چی بگه. مامانم انتظار داشت همه چیز همون روز خوش و خرم تموم بشه و دیگه اسم اجنه توی خونه ما نیاد، در حالی که این عملاً غیر ممکن بود، مخصوصاً با گیری که اینا به من داده بودن و دلیلش هم اصلاً معلوم نبود. از اتاق رفتیم بیرون. مامانم با امید کامل به آقا صابر نگاه میکرد، با چشمهایی پر از نگرانی. آقا صابر فقط گفت مرغش یه پا داره، همش میگه دخترم باید با مصطفی ازدواج کنه. مامانم به شدت ناامید شد و البته عصبانی. با خشونت کیفشو برداشت، دست منو کشید و بدون هیچ مکسی راه افتاد. یه خداحافظی سرد کرد و منو کشون سمت در برد. توی راه مدام بد و بیراه میگفت، انگار همه تقصیرها گردن آقا صابر بود. میگفت تو که نمیتونی شر یه جن رو از زندگی ما کم کنی، چرا ما رو کشوندی اینجا؟ فقط خواستی پول بگیری. حتی یه بار هم از ما نپرسید چی دیدم یا چی شنیدم. حالش واقعا خراب بود. همه فکر میکنن پیامبره، آبروشو خودم میبرم. البته این کارو نکرد. تمام اون عصبانیت‌ها و غرغرها فقط سر من خالی شد. جالب اینجا بود که بعد از اون روز حدود یه هفته کامل هیچ اتفاقی نیفتاد. نه دختره پیدا شد، نه مادرش. هیچ اذیت و آزاری در کار نبود. نفهمیدم چی شد، تا اینکه یه روز بعد از نهار مامانم یهو از خواب پرید. بعد زد زیر گریه. هرچی گفتم مامان چی شده، چرا گریه میکنی، جواب نداد. یهو انگار از خود بی خود شد و گفت خدایا کی میشه ما از شر اینا راحت بشیم. بعد با صدای لرزون گفت که اون زن توی خوابش اومده و گفته شما به ما کلک زدید. اون مرد گفت قرار درباره ازدواج بچه ها مشورت کنیم، ولی بعدش دیگه هیچ خبری از شما نشد. منم قول داده بودم تا یه مدتی به مصطفی آسیبی نرسونم، ولی حالا میبینم فقط میخواستید منو ساکت کنید. بد میبینید. مامانم دوباره حالش به قدری بد شد که تون به صورت خودش میزد و اینور و اونور میرفت. راستش حال من هم دست کمی از اون نداشت. تمام موهای بدنم سیخ شده بود. چقدر خوشخیال بودم که فکر میکردم دیگه کاری با من ندارن. چقدر ساده لوح بودم که خیال میکردم دیگه شری به من نمیرسونن. مامانم یکم این دست و اون دست کرد، آخرش تلفن برداشت و به خونه آقا صابر زنگ زد. خانواده محترمی بودن. همونجا احترامشون توی ذهن من چند برابر شد، چون با مامانم بدرفتاری نکردن. خانم آقا صابر گفت شوهرم گفتن اگه اشکالی نداشته باشه این بار ما بیاییم خونه شما که دقیقاً توی موقعیت خودتون قرار بگیریم. برای همون شب قرار گذاشتن بیان خونه ما. تنها مشکلی که ذهن منو مشغول کرده بود حضور بابام بود. مدام با خودم میگفتم نکنه بابا بی منطق بازی در بیاره و بخواد با آقا صابر بدرفتاری کنه. حدود ساعت 6 عصر رسیدن. اینو هم بگم که بچه‌شونو نیاورده بودن. نمیدونم کجا گذاشته بودنش. آقا صابر با وسایلش اومد و اول از همه با خود من حرف زد. با آرامش گفت تو بچه عاقلی هستی، بیشتر از سنت میفهمی. اینو حتی خود اجنه هم فهمیدن. برای همینه که از بین این همه آدم تو رو انتخاب کردن. همونجا فهمیدم که قرار این شب از همه شب‌های قبل سنگین تر باشه. گفت تو باید سعی کنی تا جایی که میتونی باهاشون مخالفت نکنی و پا روی دومشون نذاری.
کاریم به حرف مامان و بابا و این و اون نداشته باش. راستش حرفاش به نظرم معقول می اومد. با ترس و لرز ازش پرسیدم حالا یعنی امروز میخوای منو با اون دختره وصلت بدی؟ گفت نه، خودشون این کارو میکنن، نترس، بهت آسیبی هم نمیرسونن. حداقل اوضاعت از الان خیلی بهتر میشه، چون بهت علاقه پیدا میکنن و هر کاری میکنن که ازت مواظبت کنن. بعد مکس کرد و گفت فقط یه مشکل کوچیک ممکنه پیش بیاد، اینکه یکم کنترلت میکنن. شاید جاهایی ببرنت که دوست نداشته باشی یا کارایی ازت بخوان که دلت نخواد انجام بدی، ولی باید زرنگ باشی و براشون شرط و شروط بذاری. قرار نیست همیشه حرف اونا باشه. وقتی دیدم انقدر سنجیده حرف میزنه و همه چی رو در نظر گرفته، گفتم عمو صابر، حالا که میگی خیلی هم ترس نداره انجامش بده. فقط به مامان و بابام کاری نداشته باش، خودت هوامو داشته باش. تو رو خدا یه کاری کن که نمیرم. حسابی خیالم رو راحت کرد. ازم خواست بدون اینکه بالشتی زیر سرم بذارم دراز بکشم. منم دراز کشیدم. شروع کرد به خوندن یه سری اذکار و ازم خواست چشمامو ببندم و بیدار بودم و همه چی رو میشنیدم. همینطور که صدای آقا صابر میومد، یهو بوی خیلی بد و گندی پیچید، طوری که نزدیک بود بالا بیارم. آقا صابر تأکید کرده بود چشمامو باز نکنم، ولی بوی بد انقدر شدید بود که کنجکاو شدم ببینم این بو از چیه. آروم لای چشمامو باز کردم در حد یه خط. یه لحظه دیدم مادر و دختره توی اتاقن و با سرعت دارن دور اتاق میچرخن. هی چرخیدن. نه دلشو داشتم نگاه کنم، نه میتونستم چشمامو ببندم و بی تفاوت دراز بکشم. ضربان قلبم اونقدر شدید شده بود که حتی با بی حرکت بودن حس میکردم بدنم میلرزه. همچین تپشی برای بچه‌ای به سن من طبیعی نبود. آقا صابر هر دو دستمو محکم گرفته بود. دستاش خیلی سرد بود و یکمم میلرزید. با خودم گفتم شاید فشارش افتاده یا انرژی زیادی ازش گرفته شده. بوی گند هر لحظه بیشتر میشد و حالمو بدتر میکرد. یه بار دیگه از سر کنجکاوی گوشه چشمامو باز کردم و این بار دیدم مادر و دختر دو زانو کنارم نشستن. بدتر از اون صدها نفر شبیه همونا توی اتاق وایساده بودن و خیره نگام میکردن. از ترس داد کشیدم. همون لحظه حالم بد شد و مجبور شدم بالا بیارم، درست کنار خودم. با صدای جیغی که کشیدم مامانم بدو خودشو به دم در رسوند. لای در رو باز کرد که در با شدت خورد به پیشونیش، در حالی که من و آقا صابر توی اتاق بودیم و هیچ کدوم به در دسترسی نداشتیم. مامانم از اون ور جیغ میزد. زن آقا صابر سعی میکرد آرومش کنه. همه حضار، یا بهتر بگم همه اون موجودها، با خشم و عصبانیت به من و مامانم نگاه میکردن. ترسم این بود که به خاطر این اتفاق بلایی سرمون بیارن. داد و بیداد میکرد و میگفت بذاریم بیام پیش بچم. آقا صابر التماس میکرد که بره بیرون، ولی مامان با وجود تلاش‌های زن آقا صابر وارد اتاق شد، خودشو انداخت رو من و شروع کرد به گریه. تو کسری از ثانیه فهمیدم هیچ کدوم از اون اجنه‌ای که توی اتاق بودن دیگه نیستن. نمیدونم ترسیدن یا عصبانی شدن. مامانم گریه میکرد و جیغ میزد. هم ازش شاکی بودم، هم دلم براش میسوخت. خب رفقا، این قسمت هم به پایان رسید. ادامه این داستان پرماجرا رو میتونید توی پارت بعدی و